شما عمدن و برقصدانه یک گروه از مردم را علیه جامعه، علیه کشور، علیه دولت و ملت میشورانید. اول جنایت را حکومت کرد، امروز گروه های تروریستی دارن به نفع این حکومت این جنایت ها را ادامه میدن. ملت را بخصوص جوانان برنگ ناموس را اینا خودشان اطلاع دادن به تروریست. گلمراد حلیمov برای چی رفت با داعش پیوست؟ مگر اون تربیت دیده نهضت بود یا انجمن بود، انجمن آزاداندیشان، یا در محفل های شعری مومن قناعت و برز عبدالرزاق تربیت میدید؟ حالا چرا میگن که افراطگرایی با وجود آمد و شما نگفتید؟ وقتی که قانون دین تایید میشد یا تصویب میشد در پارلمان، رئیس مجلس سیدالله خیرالله وقتی که بحث قانون دین در پارلمان یک کمی جنجالی شد، من خیلی مخالفت کردم، تنفس اعلان کرد، گفت که بعد تنفس ادامه میدیم بعد یک بیت. و نورعلی ریایف که اون وقت عضو کمیته اتحادیه جمعیتی بود، ما رو به اتاقش دعوت کرد، با مرادالله دولت رئیس کمیته دین بود، با همراه نشستیم 3 نفر. خب بحث کردیم، گفتن خدا چی مشکلی داری با این قانون؟ پرزیدنت تایید کرده است، پیشنهاد کرده است، باید قبول شود. گفتم من با پرزیدنت مشکلی ندارم، من با قانون با شما مشکلی ندارم. من میدونم که این قانونی که شما قبول کرده ایستاده آینده ملت را به بحران میکشاند، آینده ضدیت دین و دولت را به وجود میارد، ضدیت جامعه را به وجود میارد. شما عمدن و برقصدانه یک گروه از مردم را علیه جامعه، علیه کشور، علیه دولت و ملت میشورانید. حالا من خواهش میکنم که مرادالله دولت بیاید و در منبر این حرفای ما رو انکار کند، بگوید که نه این حرفا نبود. دقیقاً این جواب را داد. در این مبارزه بین دنیویت و دین باید طرف دنیویت رو بگیریم. گفتم چگونه؟ چرا؟ در کجاست این مبارزه؟ ملت تاجیک را جنایت است تقسیم کردن به دینی و دنیوی. این ملت همون طوری که 1400 سال با دین اسلام زندگی کرد، هم امور دنیویش را دید، هم امور دینیش را. ما تاجیکان میتوانیم در یک مدت زندگیمون در یک روز حتی یک قسمت روز ما رو ببخشیم به امور دنیوی، یک قسمت دیگرش رو به امور دینیمون رو. جدا نکنید ملت رو. گفت نه، اینجا باید که اندیشه دنیوی غالب باشد. الان اندیشه دینی دارد روز به روز قوی‌تر شده است. ما باید کار کنیم که دین در چشم مردم بی‌آبرو باشه. کار کنیم که در سر منبر آدمان بی‌سواد، متهم و کسانی باشند که حکومت لجام آنها را در دست دارد یا آنها را متهم میکند با نمیدونم نوار، با فسادزدگی، کروپسیا، بی‌سوادی. بالاخره حرفش به این امام خطیب بگذرد و هر چیزی که حکومت میگه همین رو بیاد. امام خطیبی که مستقل هست، سواد دارد، محبوبیت دارد و هیچ متهمی در پیش مقامات ندارد، برای ما خطرناک است. این را باید از منبر دور کرد. مردم میروند سراغ گروه های افراطی، کسانی که با آنها اعتقاد پیدا میکنند. شما فکر نکنید که مردم دیندار تاجیک حرف یک ملای درباری را گوش خواهد کرد. من فکر کردم که مشکلی در همین مرادالله دولت و رئیس کمیته دین است. بعد فهمیدم که اینا هم اجرا کننده یک سیاست بزرگ است که باید توسط این قانون ها و سیاست ها علمای کشور رو از منبر دور کنند، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو ممنوع کنند، روشنفکرانی که اندیشه ملی دارند و میخواهند که دین و دولت، دین و ملت با هم دوست باشد، اینها را از میدان و از منبر و از تلویزیون دور کنند، اینها را خائن اعلام کنند، منبرها را بدهند به دست چند تا متهم، چی در بخش دنیوی و چی در بخش دینی، و اینها میخواهند دیگر با همین نفرها با تروریسم مبارزه برند، در صورتی تمام ملت را بخصوص جوانان برنگ و ناموس را اینا خودشان طلا دادن به دامن تروریستا. گلمراد حلیمov برای چی رفت با داعش پیوست؟ مگر اون تربیت دیده نهضت بود یا انجمن بود، انجمن آزاداندیشان، یا در محفل های شعری مومن قناعت و برز عبدالرزاق تربیت میدید؟ این پرورش یافته خود شما بود. وزارت داخله در گروه های ضد تروریستی شما تربیت یافت. اما وقتی با او سپارش دادید که رو با فاحشه ها حجاب اسلامی بپوشان در کوچه و متهم کن زنهای حجاب پوش را به فاحشه‌گری، اون ناموسش بیدار شد، گفت که اگر این است من بهترش میرم با داعش پیوست میشم، علیه شما مبارزه میبرم.